سلام به همگی، خوش اومدید به چنل من. اسم من بلورخه و توی این چنل بیشتر سعی میکنم راجع به نظرات شخصی و اتفاقها و اکسپریانس ها و اتفاقهایی که برای خودم افتاده و توی زندگی خودم میدونم اگه دانستنش برای دیگران کمکشون میکنه بیشتر در این موارد حرف بزنم و کلاً یک مسیری رو باز کنم برای ایجاد دیسکاشن و بحث‌های مختلف. اصلا کلا فکرها باز بشه و یک چیزهایی بهش نگاه بشه که شاید قبلا نگاه نشده، کمتر کسی راجبش حرف زده یا شنیده شده در جامعه، به خصوص جامعه ایرانی ما. و خلاصه یک موضوعی بیارم روی میز که برای بعضیا ممکنه جالب باشه و یا جدید باشه. امروز به این موضوع فکر کردم چون دیروز یه اتفاقی افتاد سر کار برای من که برام خیلی جالب بود احساس اون نفر رو حس کردن و خودم رو جای اون گذاشتن که به این نظر رسیدم. کلا برای خودم هم همچین اتفاقهایی افتاده، همچین برنامه‌ای هست بوده و خودم رو میتونم مثلا جای کسی بذارم که اون موقعیت رو توش قرار میگیره. حالا موضوع چیه؟ من فارسیشو خواستم سرچ کنم ببینم کلمه متعادل فارسی داره ولی مثل که نداره. حالا نمیدونم مثلا این موضوع توی روانشناسی ایران هنوز اومده یا نه، ولی یک چیزی هست به نام تریگر وردز. تریگر یعنی یه چیزی که باعث ایجاد زدن ماشه اسلحه بشه، تریگر کنه، باعث روشن شدن و ایجاد بشه و وردم که همون کلمه است. حالا این کلن یعنی چی؟ مثلا ما وقتی یک تراما، یک حادثه خیلی فجیحی توی زندگیمون اتفاق میفته، میتونه مثلا از مرگ یکی از آشنایان باشه، میتونه طلاق والدین باشه، میتونه یک بیماری خیلی بد باشه که خیلی سخت باهاش میتونین مقابله کنید و ممکنه چندین سال باهاش توی جنگ باشید، مثل سرطان و چیزهای دیگه. به اینا میگن تراما یعنی من ببینم ترجمهش چی میشه که کلمه رو اگه بخوام هی بگم درست بگم. تراما، ضربه، معنی درست نشد، زخم، آسیب، ضربه روحی، این چیزا. حالا کلمه تراما رو خب هی میگم، اگه انگلیسیشو دیگه فهمیدید و فارسیشو. و کلا خیلی انواع اقسام تراما ممکنه، مثلا حتی یک از بزرگترین تراماها چیز دیگه، وقتی یکی مورد آزار اذیت جنسی قرار میگیره و یا اتفاق بیشتر از اون میفته. و خیلی انواع اقسام داریم، برای هر کسی ممکنه یک نوعی باشه، یک شکلی تو زندگیش، سنهای مختلف به وجود اومده باشه و حالتهای مختلف باشه. ما هیچ موقع نمیدونیم چه کسی چه تراماها و چه اتفاقای ناگواری تو زندگیش داشته که الان خیلی آسیب روحی روانی بهش زده. ممکنه سالها توی تراپی و درمان روانشناسی بوده، ممکنه اصلا نرفته دنبال درمان روانشناسی و هی آسیب تو خودش بیشتر و بیشتر شده و حل نشده و خیلی توش هنوز آسیب هایی که ممکنه به بقیه آسیب بزنه و باعث ایجاد ناراحتی و اذیت دیگران بشه. ممکنه همون کاری که روش انجام شده، مثلا آزار اذیت جنسی، و حالا مثلا یه عقده‌ای توش شده، یک احساسی شده که میخواد بره به بقیه اون آسیبا برسونه و اون حس زجر و دردی که تو خودش کشیده را به بقیه، کسایی که میدونه، میشناسه، نمیشناسه، القا کنه که اون درد از خودش بهتر بشه، بگه که آها یکی دیگه هم حس منو حس کرد، حالا اون زجر و دردی که تو من بوده این همه سال احساس هیلینگ و بهتر شدنش میکنم. ولی خب آف کورس این راه درست برای این مقابله نیست. باید خودتون با خودتون درست برین پروفشنالی و اگه میدونید چیزی هست آسیبی بهتون رسونده، حلش کنید. حتی میتونه سالها طول بکشه این حل شدن. اگه واقعا پولشو ندارید، موقعیت روانشناس ندارید، عقیده به روانشناس ندارید، خیلی خوب مهمه که برید با یکی که همدمتونه، همرازتونه،
درکتون میکنه، شما براش مهمین، برین حرفتون رو بزنین، اون اتفاق رو توضیح بدین، مشکلاتی که تو فکرتونه تو زندگیتون داره پیش میاد اونا رو باش حرف بزنید و همه این اتفاقات تو زندگی شخصیمون خیلی اثر میذاره. ممکنه چندین سال زندگیمون رو دگرگون کنه یه اتفاق کوچولو like this و یک آسیب روانی بسیار شدید رومون بذاره. اون تراما یعنی آسیب روانی بسیار شدید در حد بیش از اندازه. مثلا یکی بشنوه که استیج و مرحله خیلی بالای سرطان داره، مثلا تا 2 هفته دیگه 3 هفته دیگه زنده است، مثلا خدای نکرده، این یه دفعه میشه همون اخبار میشه تراما روش. حتی میتونه مثلا بیشتر زنده بمونه ولی همین اخبار که میشنوه بهش القا میشه، اخبار ناگوار رو میشنوه، خب واقعا هم توی وجود و توی زندگیش اثر رو میذاره. حالا میگم انواع اقسام تراما داریم. حالا تراما میکنه تو بچگی باشه، تو بزرگسالی باشه، تو پیری باشه، هیچ موقع نمیتونی بگی کی این باشه. مثلا تراما یهو میری میای یا عالمه پول داری تو خونه دزد میزنه و همه زندگیت به باد میره مثلا. ولی کسی که حالا اینجوریه، حالا افراد اشخاصی که با این مدل چیزها مقابله میکنن و اینو بگم من روانشناس نیستم، همه اینا از اتفاقها نظریات جمع شده خودمه، با کتاب خوندن ها، با بحثای علمی دیدن، با خودم تو موقعیت ها بودن، با آشنایان یا هر کسی دوست و به هر حال این چیزاییه که همیشه هست، وجود داره، شاید کمتر کسی راجبش حرف بزنه و من نمیخوام چیزی رو درمان کنم، چیزی رو دایگنوز کنم، این دیسکلیمر رو بدم، فقط اینا نظریات و اتفاقای خودمه و شما رو به فکر بندازم که این چیزا هست، وجود داره. اگه برای خودتون شخصا پیش اومده لطفاً به عواقب کمک نگرفتن فکر کنید. خودتون با خودتون هیچ موقع خوب نمیشین به احتمال زیاد، مگه اینکه خیلی قوی باشید و اینجور چیزا. حالا تراما اگه در بچگی اتفاق بیفته، ما یه چیزی داریم به نام adverse childhood experiences و این یک چیزیه که یعنی اتفاقهای اصلی تراما برای بچه، مثلا طلاق پدر و مادر، مثلا اعتیاد پدر و مادر، مثلا اذیت و آزار فیزیکی پدر و مادر یا ابیوز با زبان اذیت کنن بچه رو پدر و مادر یا مثلا یه مادر باشه یه پدر باشه، سینگل پرنت باشن که خوب نتونن بچه رو درست بار بیارن، نگلکت کنن. نگلکت یعنی بهش نرسن، همینجوری بذارن بخور و بزرگ شه و به روح و روان و آموزشش نرسن. یه سری بیسیک نیدز برای بچه هست که اونا رو درست و هم خودشون بلد نباشن هم نتونن اجرا کنن و همه اینا ممکنه انواع اقسامش هم در بچگی برای هر کسی باشه. میتونه مثلا یکی رفیوجی بچه باشه، از یه مثلا بچهای سوریه‌ای بخوان فرار کنن از جنگ برن یه جای دیگه، از بچگی تو جنگ باشن، این اتفاق اون دیگه در حد سطح خیلی اعلاش میشه براشون پیش بیفته، یهو مثلا مرگ یکی رو تفنگ بخوره جلوی چشش ببینه، اینجوری. حالا تراما داریم تا تراما. اگه دیگریش خیلی کم باشه که زیاد مهم نیست، اون بچه دیگه معمولا دیگه بار میاد و بزرگ میشه و اتفاق خیلی بدی براش نمیافته. ولی اگه اون بچه خیلی تراماها و اتفاقهای adverse childhood experienceش زیاد باشه، مثلا 4 تا از این اتفاقهایی که گفتم مثلا براش اتفاق بیفته، بعداً توی زندگی خودش احتمال، این واقعا تحقیقات هست که احتمال روانشناسی برای ایجاد یه سری مشکلات فیزیکی، ممکنه بیماری های مثلا بیماری قند یا عارضه قلبی احتمال ایجادش بیشتر بشه توی این افراد، ممکنه احتمالات مشکلات روانی و بیماری های روانی مثلا شیزوفرنی این چیزا بیشتر بشه به وجود اومدنش و یک سری ژن هایی که توی بدنمون ساکت بودن بهشون میگن اپیژنتیکس. اپی is like فرا ژنتیک. اینا یه چیزای جدید توی تحقیقات ژنتیکی پیدا کردن که میگن اگه یک اتفاقی معمولا بیفته، یک تریگری باشه، اون ژنی که مثلا همیشه خاموش بوده یهو روشن میشه، یا بالعکس یه ژنی که روشن بوده یه دفعه خاموش میشه
و اون ژنه مثلا یک تیکه از اون دی ان ای خاموشی یا روشن بشه، خب اتفاقات خیلی عجیبی ممکنه اگه ژن مهمی باشه، قسمت اصلی یکی از دستورات بدنی باشه، عوض بشه. مثلا اون سیستم هورمونی مثلا به هم بخوره، ترشحاتش عوض بشه با این تغییر ژنتیکی و همین ترشحات مثلا مغز عوض بشه، بزرگ شدن بچه خلاصه هم از کوچیکی هی بزرگ شدنش ممکنه فیزیکی عوض بشه، هم وقتی بزرگه یه دفعه اتفاق فیزیکی یا روانی براش بیفته و احتمال اعتیاد این افراد خیلی بالاتر میره، معتاد شدنشون به خاطر اون زجری که کشیدن و اون زخم هایی که خوردن و هیچکی ندیده و حل نکرده، ممکنه هیچ موقع مهربونی ندیدن و یا اصلا در فقر بزرگ شدن، فقری که واقعا اذیت میکرده خانواده رو برای زنده ماندن و انواع اقسام دیگه داریم. حالا من نتیجه حرفم چیه؟ نتیجه حرفم رو رسوندم به تریگر وردز. وقتی یکی تراما داره، ما واقعا همه داریم همه انواع اقسامش رو داریم، کوچیک بزرگ، زمانهای مختلف، هر ثانیه ممکنه در آینده برامون پیش بیاد، اصلا معلوم نیست. یهو مثلا بریم تو ماشینمون بشینیم، مثلا دزد با تفنگ مثلا بیاد مثلا بگه که بیا از ماشین بیرون. خب همین صحنه رو دیدن، یک صحنه ای که یه دفعه استراب شدید بهتون میده، یه دفعه زندگیتون رو از این رو به اون رو میکنه، خب تراما میشه. حالا من توی رشته‌ای که کار میکنم سرطانه و با بیماری سرطانی کار میکنم و اتفاقی که دیروز افتاد خواستم براتون اصلا این ویدیو رو بگیرم، حالا به موضوع دیگم این وسط برشون کاور کردیم فارسیش یادم میره. اینه که به بیمار گفتیم که مثلا وقتی داشتیم حرف میزدیم جوری که دکلمه یعنی کانورسیشن شد این بود که مثلا مثلا your cancer is مثلا in your thyroid مثلا سوال این بود که بعد میگفت the cancer was، بعد اشتباه اون طرف گفت is، بعد این طرف بیمار خیلی ساله خب درمان شده، تراپی شده، کیموتراپی، شیمی درمانی، رادیو درمانی و انواع اقسام زجرها رو کشیده تا به این مرحله برسه که دیگه سرطانی تو بدنش نباشه. یعنی الان به این مرحله رسیده که یه احساس اکامپلیشمنت، پیروزی، جنگو برده، به این نقطه رسیده که دیگه تمام شد. و در این نقطه یه دفعه یکی میاد میگه که ایز، و این یه دفعه همه چی، خاطرات و همه اتفاقای بد و همه ترسی که تو این طرف هست که وای کانسر هست هنوز، سرطان هست هنوز و میدونه که نیست، ولی این ایز یه دفعه تریگر ورد میشه تو مغز این همه اکسپریانس های ناراحت کننده این سالها، یه دفعه به این برگشت و اصلا یه دفعه خانم که آدم بشاشی بود و یه دفعه از این رو با اون رو شد و قشنگ صورت تغییر شکل داد و یه جوری نگاه کرد و با عصبانیت به اون طرف گفت که my cancer was in my thyroids مثلا، حالا نمیخوام دقیق بگم کجا مثلا، و خیلی با عصبانیت گفت was، یعنی تو این کلمه ایز و واز الان اشتباه گفتی. من این بعدم گفت من این همه وقت رفتم درمان شدم، سختی کشیدم، پولی، زندگی، وقتی، رفتاری، روانی، بدنی، فیزیکی، زندگی، این همه افراد دور و برم اذیت شدن مثلا، و وقتی این کلمه رو تو گفتی الان درسم داد به اون طرف که نگاه این کلمه رو تو اشتباه گفتی، من الان یه دفعه همه این احساسا اومد تو و عصبانیتش اعلام کرد و درس داد به اون طرف که نگاه نباید این کلمه رو میگفتی ایز، بعد میگفتی was، بود، هست، نه، تموم شد دیگه نیست. و خلاصه این یه دفعه جرقه خیلی جالب زد توی مغز من که واو چقدر انتخاب کلمه واقعا مهمه و انتخاب اون کلمه که
میزنیم ممکنه یکی خب میدونیم خب این سرطان داره، واقعا باید مواظب باشیم، ولی خب برای بعضی اتفاقا نمیدونیم، بعد یه سری چیزا رو میگیم ممکنه طرف یه دفعه اون حسا و همه اتفاقا و اینا یه دفعه بیاد تو بدنش، یه دفعه منقلب بشه و بعضی اصلا خاموش میمونن، اعلام نمیکنن که ببین این کلمه که گفتی من اذیت کرد. بعضیا میگن، خیلی کم درصد اونایی که وربالی زبانی بیان و اعلام موجودیت کنن و بگن ببین اذیت کردی منو، یاد بگیر دیگه این کلمه رو نگو. پس به این نتیجه میرسیم که اولندش خودمون وقتی داریم حرف میزنیم باید خیلی مواظب سلکت کردن و انتخاب کلماتمون باشیم و حتی از طرف که مثلا یه غریبه باشه یا یه آشنا باشه مثلا بپرسیم، اگه مثلا بحثی داریم، یه بحث خیلی خاصیه، سنسیتیو و خیلی حساسیه، بپرسیم که آیا مثلا کلمه هست، من چیزی هست ممکنه بگم مثلا تو رو تریگر کنه، ناراحت کنه، یه دفعه روشنت کنه، همه چی برگرده بهت. مثلا قبل از اینکه شروع بشه میتونیم همچین حرفی بزنیم، به خصوص توی کانورسیشن های خارجی معمولا این بحثا نرماله، بپرسی، بگی که ببخشید میشه بگم مثلا چیزی از اذیتتون کنه، اگه میخوایم این بحث حساس و مثلا میخوایم یه بحثی بکنیم راجع به مثلا طلاق فرزندان، مثلا میگیم که آیا مثلا چه کلمه ای اگه بخوایم الان تو این بحثمون بگیم شما رو ممکنه اذیت کنه، قبل از اینکه شروع کنیم. و مثلا طرف میگه که آره مثلا کلمه طلاق کمتر بگین، نمیدونم کلمه بچه طلاق مثلا کمتر بگین، یا سعی کنیم نگیم، چون وقتی اینا رو میشنوم همه چیز برمیگرده و این کلمات روی وجود من اثر میذاره، کلمه باعث اذیت من میشه. میتونیم از اول بپرسیم. راه دیگه اینه که وقتی داریم با یه دوستی چیزی حرف میزنیم، خب نمیدونیم تراماهای طرف، مشکلات و اتفاقهایی که براش افتاده، بعضی موقع ناخواست، بیشتر موقع ناخواسته است این تراماها، خودت نخواستی بری یکی اذیتت کنه، خودت نخواستی سرطان بگیری و همه اینا خب ناخواسته است. بیشتر این تراماها خودت مامان و بابای انتخاب نکردی که مثلا معتاد باشن مثلا. و راه اول همین که گفتم، تو فکر خودم، نظرات خودم اینا، که وقتی همچین موقعیتی میشه مثلا با یکی داریم کانورسیشن میکنیم، اگه موضوع حساسه قبلش بپرسیم، بگیم چه کلمه‌ای، یا خودمون اگه ممکنه مثلا یه کلمه تریگر ورد داشته باشیم اعلام کنیم، بگیم که ببین من این کلمات رو لطفاً تو این بحث داریم میگیم نگو، قبل از اینکه شروع بشه. راه دوم اینه که داریم آره یه بحث میکنیم، حالا زیادم سنسیتیو نیست، حساس نیست، مثلا یه کلمه این وسط میگیم، مثلا میگیم چه میدونم یه کلمه دیگه، مثلا میگیم دزد مثلا یکی ازش دزدی شده، بعد یه دفعه اگه دیدیم یه طرف منقلب شد، ناراحت شد، اکسپرشن صورتش عوض شد، ممکنه صداش عوض بشه، بدنش، اگه چیزی دیدیم، کلو و نشانه دیدیم که این آره واقعا داره اذیت شد از این کلمه که من الان گفتم، تغییر رفتار داد، استاپ کنیم و بپرسیم، بگیم ببین این کلمه رو من الان گفتم اذیت شدی؟ اگه طرف چیزی نگفت و واقعا بفهمیم، ادامه بدیم این حرف و این کلمه رو، چی کار کنیم، اجازه بگیریم، بپرسیم. و اگه هم طرف خودش اوکی وربالی مثل این خانم یه دفعه گفت آره اینجوری نگو اونجوری بگو، اوکی گوش بدیم و دیگه اون کارو نکنیم، بهشون احترام بذاریم به خواستشون و دیگه اون کلمات یا اون موضوع رو دیگه راجبش حرف نزنیم با طرف اگه اذیت میشه. و راه دیگه هم که خودمون یاد بگیریم اعلام کنیم به دیگران، اگه میدونیم کلمه هست که دوست نداریم زیاد بشنویم، مثلا شخصا برای خود من کلمه اخراج شدن از کار، خیلی الان نیا کنیم بدنم یه دفعه یه حالی شد، این کلمه یکم اشک میاد تو چشم، دقیقا همین حالته. کلمه که حتی خودم میگم اثر میذاره و حالا هم به انگلیسیش هم به فارسیش. و مثلا برای خودم همین که سعی کنم این کلمه رو زیاد نشنوم. مثلا من یه همخونه‌ای دارم که مثلا همین اتفاقا براشون افتاده، تا این فهمیدم این اتفاق افتاده خودم رو کشیدم عقب، گفتم من نمیخوام
ببین من داره اذیت میشه، خودتو حس کن، خودت نیازای همون موقع خودتو بفهم که حالا این کلمه، این بحث داره من اذیت میکنه. حتی اگه به اون یکی داری کمک میکنی تو حرف، اگه خودت اذیت میشی بکش کنار، استاپ کن. منتال هلت و چی میگن، سالم بودن مغز، فارسیش نمیدونم، سالم بودن روان از همه چیز برای تو مهمتره، برای شخص خودت. و بکش کنار، استاپ کن، اعلام کن، بگو و اونجا وای نسا هی طرف همون حرفا، همون کلماتی که تو دوست نداری بشنوی بگه و بشنوی، و به اون یاد بده که ببین من از این کلمه، از این بحث بدم میاد، اذیت میشم، بحث رو عوض کنیم، یا اصلا این کلمه رو نگو زیاد و خودت حال خودت رو خوب کن. خودت یه کاری کن که اگه میدونی توی موقعیتی هستی که یه دفعه تریگر شدی و اذیت شدی، استاپ کن. حالا از این بحثم دیگه بگذریم. گفتم قسمت تراپیشه. اگه واقعا میبینید یک ترامایی، یک چیزی برای یک کسی که دوست دارید، برای خودتون، برای غریبه، مثلا یه مراجعه کننده دارید میفهمید تراما داشته ولی حلش نکرده، لطفاً برید تراپی، لطفاً به خودتون برسید، لطفاً راجع به این موضوع حرف بزنید با افراد قابل تراست. میدونید که قضاوتتون نمیکنن و نمیرن رازتون رو بین اون بگن. اگه میدونید کمکتون میکنن، حالتون رو بهتر میکنن. خب بعضی هم خب بلد نیستن. اگه واقعا مشکل حادیه که نیاز به تراپی و درمان داره، آره چرا که نه، برید و این موضوع رو روش کار کنید. این وظیفه شماست. الان درسته که دنیا چی بوده، ناعدل، عدالت نداشته، فیر و عدالت نداشته و اون اتفاقی که ناگوار بوده هر موقع، شاید هم اتفاقهای ناگواری براتون افتاده که الان روی روان و زندگی حتی روی روانم که اثر میذاره، روی پرفورمنس و اتفاقای زندگیتون خیلی میتونه اثر بذاره. quality of life و مقدار زندگیتون، اون باروری زندگیتون رو بیاره پایین. اینقدر هی بهش فکر کنید، هی اون خاطره هی ریویو بشه، هی یه دفعه بیاد تو ذهنتون بره، اذیت بشین. این خاطره همون یه ثانیه است، یک دقیقه اتفاق میافته، ولی ممکنه همینجور سالها باتون بمونه و هی بیاد و بیاد و بیاد و هی ناخواسته اون اتفاق، اون خاطره دوباره زنده هی بشه براتون. و وقتی میبینید اینجوری هستید، لطفاً برید دنبال حل شدنش. خودتون رو حل کنید. کتابای روانشناسی میتونید راجع به اون موضوع بحث بگیرید. تاک ها و تاک ها و پادکست هایی که مثلا راجع به این موضوع هست، اونایی که همین اتفاق براشون افتاده چیکار کردن. بعضی موقع تو اینجا ساپورت گروپ داریم و مثلا اونایی که مثلا الکلی هستن، مشروبات الکلی بهش اعتیاد دارن، دور بر هم جمع میشن، مثلا راجع به اعتیادشون حرف میزنن. اونایی هم که از اعتیاد دوری گرفتن چندین وقت، میگن دوباره برتدیمون شده، مثلا 1 ساله، مثلا پاکیم، با هم حرف میزنن. افرادی که مثل خودتون این مشکل داشتن چه کارهایی کردن، اگه چه مشکلاتی اونا داشتن، فکر نکنین فقط برای خودتون داره این اتفاقا میفته. ممکنه برای یکی دیگه هم همون اتفاق ها افتاده و احساس تنهایی اون وقت نمی کنید. ببینید که این چیزیه که پس نرماله تو این موقعیت، باید، یعنی میتونه اتفاق بیفته، فقط برای من شخصی و نوعی اتفاق نیفتاده. مثلا چیزیه که توی روان یک انسان فردی میتونه پس به وجود بیاد. و وقتی این چیزا رو میفهمین، بهتر میتونید حلش کنید، بهتر میتونید راه حل براش پیدا کنید. واقعا این وظیفه شماست خودتون رو خوب کنید، وظیفه شماست. اگه کسی هم میشناسید یه سری مشکلات اینجوری داره، برید حالش رو خوب کنید، بهش برسید، باهاش حرف بزنید، راهنماییش کنید تا اونجایی که میتونید، براش پروفشنال هلپ پیدا کنید. و همین دیگه. اینجوری این اتفاقی که افتاد کلن یه دفعه منو بازم کرد که نگاه انتخاب کلمه، از نقطه ترین چیز، از انتخاب کلمه تا کلن
بحثای دیگه بگیر، میتونه تریگر بکنه یکیا که تراما داشته. انواع اقسام تراما هم براتون گفتم هست، کوچیک و بزرگ و هر چی فکر کنید ممکنه در گذشته، در آینده، اگه در آینده براتون همچین چیزی الانی که من دارم حرف میزنم براتون اتفاق افتاد و حرف من در آینده فهمیدید که من چی دارم میگم، دوباره لطفاً برید دنبال کمک، دنبال یافتن راه حل، دنبال خوب کردن خودتون، چون اگه خودتون رو خوب نکنید هم زندگی خودتون رو یواش یواش تحت تاثیر قرار میدید، روانتون و منتال هلتتون رو از کوچیک که میره بالا بدتر میشه و هم ممکنه اطرافیانتون رو اذیت کنید و همین ناراحتی ها و مشکلات درونتون اونا رو حالشون رو بد بکنه و مشکلاتی برای اونا ایجاد کنه. اگه واقعا مشکل بزرگیه که 100% روی اطراف عزیزانتون هم اونا برای شما ناراحت میشن، نگران میشن، برای اونا هم اثر میذاره. خلاصه امیدوارم این ویدیو جالب باشه براتون، یه سری فکرایی که موضوعاتی که مثلا جدید بود تو ذهنتون بیاد، مواظب حرفامون باشیم، مواظب انتخاب کلمه‌مون باشیم، با همه فرق نداره، آشنا غیر آشنا، اگه واقعا اون علایم ناراحت و اذیت شدن رو دیدیم وایسیم، استاپ کنیم، یکم فکر کنیم، انتخاب کنیم، حرفشو بزنیم، چیز نباشیم، شای و خجالتی نباشیم که اعلام کنیم، نترسیم، اعلام کنیم. اگه واقعا یه کلمه یکی گفت که تو دوست نداشتی، اذیت شدی، حالتو بد کرد، بحثی بود که تو دوست نداشتی راجبش حرف بزنی، خودت برای خودتون برید جلو، حال خودتون رو خوب کنید. یا اوکی، حرفم تمام شدن. اینم از قصه و فکره امروزم، امیدوارم براتون جالب شده باشن. اگه دوست داشتین حتما به کانال من سابسکرایب کنید، ویدیوهای این مدلی و این حالتی دیگه هم در راه هست. مرسی، فعلا خداحافظ همگی.